جانان چطور بهت بگم که من بدون تو نمیتونم زندگی کنم. لطفاً این کارو نکن، ازت خواهش میکنم. لطفاً این کارو نکن، خواهش میکنم. اسکندر داری مثل رحیم رفتار میکنی. تو رو خدا مجبورم نکن. من کاری که درسته رو انجام میدم. زمان میخوام تا به همه چی فکر کنم. میخوام چند روز از همه چی فاصله بگیرم اسکندر. و تو هم لطفاً منو درک کن. خب باشه، دیگه میرم. اما لطفاً در موردش فکر کن. منتظرت میمونم. یه مسابقه کوچیک در مورد مهارت‌های نویسندگی داریم. دانشگاه‌های مختلفی توش شرکت میکنن. اسم دانشگاه ما هم توی لیست هست. قبول دارم که دانشگاه ما خیلی توی زمینه هنر شناخته شده نیست، اما همین که اسممون توی این لیست هست برامون افتخاره. حالا برای مسابقه شما رو به گروه‌های 2 نفره تقسیم میکنم. نورین و فرهان، شما توی یه گروه هستین. باشه استاد. فریده و اسکندر، شما هم یه گروه هستین. رحیم و جانان هم یه گروه هستن. ببخشید استاد. آقا رحیم و جانان، یعنی اینکه رحیم رو تو گروه یکی دیگه بذاری. چطور مگه؟ راستش آقا، منم با فریده موافقم استاد. بهتره با یکی دیگه هم گروه بشم. بله، پس آقا من و رحیم یه گروه میشیم و جانان و اسکندر یه گروه. سوال منو جواب ندادین، چطور مگه؟ استاد فکر نمی کنم جانان با من راحت باشه. نه آقا، من اعتراضی ندارم. هم گروهیم چه رحیم باشه چه هر کس دیگه‌ای برام فرقی نمیکنه. آقا اگه جانان اعتراضی نداره پس گروهش خوبه نه؟ باشه، تصمیم گرفته شد. جانان و رحیم گروهتون تشکیل شد. همگی شروع به کار کنید. موفق باشید. عشق نمانا